به نام خالق هستی کیمیاگر فصل اول. نام جوان سانتیاگو بود. هنگامی که با گله‌اش به جلوی کلیسای تاریک و متروکی رسید، هوا دیگر داشت تاریک می‌شد. مدت‌ها بود که سقف کلیسا فرو ریخته بود و انجیر مصری عظیمی درست در مکانی رویده بود که پیش از آن انبار لباسها و اشیاء متبرک بود. تصمیم گرفت شب را همانجا به سر ببرد. صبر کرد تا همه گوسفندان از دروازه ویرانش وارد شوند و سپس چند تخته را به گونه‌ای گذاشت که نتوانند در طول شب بگریزند. در آن ناحیه گرگ نبود، اما یک بار یکی از جانوران در طول شب گریخته بود و سراسر روز بعد را به جستجوی گوسفند گم شده گذرانده بود. زمین را با خرقه‌اش پوشاند و دراز کشید. به جای بالش از کتابی استفاده کرد که خواندنش را تمام کرده بود. پیش از خواب به خودش یادآوری کرد که باید شروع به خواندن کتاب‌های ضخیم‌تری کند و خواندنشان بیشتر طول می‌کشد و هم به هنگام شب بالش‌های راحت‌تری بودند. وقتی بیدار شد هوا هنوز تاریک بود. به بالا نگریست و ستارگان را دید که از میان سقف نیمه ویران می درخشیدند. فکر کرد دلم می خواهد کمی دیگر بخوابم. همان رویای هفته پیش را دیده بود و دوباره پیش از به پایان رسیدنش بیدار شده بود. برخاست، جرعه‌ای باده نوشید، سپس چوب دستش را برداشت و شروع کرد به بیدار کردن گوسفندانی که هنوز خفته بودند. متوجه شده بود که همزمان با بیدار شدن خیش بیشتر آن جانورها هم بیدار می شوند. گویی نیروی مرموزی بود که زندگی او را با زندگی آن گوسفندان که 2 سال بود زمین را در جستجوی غذا و آب در می‌نوردیدند پیوند می داد. آرام گفت آنقدر به من عادت کردند که حتی برنامه زمانی من را هم می شناسند. لحظه‌ای تأمل کرد و اندیشید شاید برعکس او بود که به برنامه زمانی گوسفندها عادت کرده بود، اما چند گوسفند هم بودند کمی بیشتر طول می کشید که بیدار شوند. جوانک با چوب دستش یکی یکیشان را بیدار کرد و هر یک را به نام خواند. همیشه مطمئن بود که گوسفندان می توانند صحبت‌هایش را بفهمند. به همین خاطر گاهی عادت داشت بخش‌های جالب کتاب را برایشان بخواند یا درباره انزوا و شادی یک چوپان در دشت صحبت کند و یا آخرین خبرها را از شهرهای پشت سر گذاشته برایشان تعریف کند. اما از 2 روز پیش موضوع صحبتش فقط یک چیز بود. یک دختر جوان، دختر بازرگانی که در شهری میزیست که تا 4 روز دیگر به آن میرسید. تنها یک بار به آن شهر رفته بود. سال پیش بازرگان صاحب یک پارچه فروشی بود و برای اجتناب از تقلب دوست داشت پشم گوسفندان را جلوی خودش بچینند. دوستی مغازه را به چوپان نشان داد و او هم گوسفندهایش را به آنجا برد. بازرگان گفت باید کمی پشم بفروشم. مغازه شلوغ بود و بازرگان از چوپان خواست تا عصر صبر کند. جوان در پیاده روی جلوی مغازه نشست، از خورجینش کتابی بیرون آورد. صدای زنانه‌ای در کنارش گفت نمیدونستم چوپانا میتونن کتاب بخونن. دختری با چهره مشخص اندونزی بود، با موهای سیاه و انبوه، با چشمهایی که به گونه‌ای گنگ فاتحان مور کهن را به یاد می آورد. چوپان پاسخ داد چون از گوسفندها بیشتر می آموزند تا کتابها. بیشتر از 2 ساعت با هم صحبت کردند. دختر تعریف کرد که دختر بازرگان است و از زندگی در آن شهر سخن گفت که هر روزش شبیه روز دیگر است.
چوپان از دشت‌های آندلس گفت و از تازه‌ترین چیزهایی که در شهرها سر راهش دیده بود و از اینکه مجبور نبود همواره با گوسفندان صحبت کند خوشحال بود. دخترک با لحنی متکبرانه پرسید: خواندن را چطور یاد گرفتی؟ جوان پاسخ داد: مثل همه مردم در مدرسه. پس اگر خواندن بلدی چرا فقط یک چوپان هستی؟ جوانک بهانه‌ای آورد تا به آن پرسش پاسخ ندهد. مطمئن بود دخترک هرگز نمی‌فهمد. به بازگو کردن داستان‌های سفرش ادامه داد و آن چشم‌های کوچک مور از شدت هیجان باز و بسته می‌شدند. با گذر زمان پسر جوان آرزو می‌کرد که زمان هرگز به پایان نرسد و پدر دختر تا مدت‌ها گرفتار باقی بماند و از او بخواهد تا 3 روز دیگر منتظر بماند. دریافت چیزی را احساس می کند که هرگز تجربه نکرده بود: میل به این که برای همیشه در یک شهر بماند. با آن دختر موسیاه هیچ روزی شبیه روزهای دیگر نبود، اما سرانجام بازرگان آمد و از او خواست پشم 4 گوسفند را بچیند. سپس مبلغی را که می بایست پرداخت و از او خواست سال بعد دوباره به آنجا برود. اینک فقط 4 روز مانده بود تا دوباره به همان شهرک برسد. همزمان هم هیجان زده و هم مردد بود. شاید دخترک او را از یاد برده بود، چون چوپانهای زیادی برای فروختن پشم به آن شهر می رفتند. به گوسفندهایش گفت: مهم نیست، من هم دخترهای دیگری را در شهرهای دیگر می شناسم. اما در ژرفای دلش می دانست مهم است و چوپانها نیز همچون دریانوردها و خرده فروشهای دورگرد شهری را می شناسند که در آن کسی میزید که می تواند کاری کند که شادی تنها سفر کردن در جهان را از یاد ببرد. روز تابش گرفت و چوپان گوسفندها را رو به خورشید پیش راند. فکر کرد اینها هیچ وقت احتیاجی به تصمیم گرفتن ندارند. شاید برای همین است که همواره پیش من میمانند. تا هنگامی که چوپان جوان بهترین چراگاه‌های آندلس را میشناخت، همواره دوستش میمانند. حتی اگر همه روزها به هم شبیه و از ساعتهای درازی تشکیل می شدند که زمان بین طلوع و غروب خورشید را پر می کردند. حتی اگر در زندگی کوتاهشان هرگز یک کتاب هم نخوانده بودند و زبان مردمی که درباره خبرهای تازه شهرها صحبت می کند را هم نمی فهمیدند و به آب و غذایشان راضی بودند و همین کافی بود. به جای آن سخاوتمندانه پشم همراهی و گاهی گوشتشان را به او تقدیم می کردند. جوان اندیشید: اگر امروز به هیولایی تبدیل شوم و تصمیم بگیرم یکی یکی آنها را بکشم، تنها هنگامی موضوع را می فهمند که تمام گله را نابود کرده باشم، چون به من اعتماد کردند و اعتماد به غرایزشان را از یاد بردند، فقط به خاطر آنکه من آنها را به سمت آب و غذا هدایت می کنم. جوانک کم کم از افکار خودش تعجب می کرد. شاید کلیسا با انجیر مصری که بر آن رویده بود سایه سیاهی بر اندیشه هایش افکنده بود. شاید همین باعث شده بود که همان رویا را برای دومین بار ببیند و از همسفران همیشه هوادارش کینه‌ای به دل گرفت. از باده‌ای که از شب پیش مانده بود جرعه‌ای نوشید و خرقه اش را به دور خودش پیچید. می‌دانست تا چند ساعت دیگر با رسیدن خورشید به سمت رأس آسمان هوا چنان گرم می‌شود که نمی‌تواند گوسفندان را در دشت به پیش براند. در این ساعت تابستان تمام مردم اسپانیا می‌خوابند. گرما تا شب ادامه می‌یافت و مجبور بود در تمام این مدت خرقه اش را تحمل کند. با وجود هر وقت به فکر شکوه
از وزن این بار می افتاد به یاد می آورد که به دلیل وجود همین خرقه سرمای بامدادی را احساس نکرده است. سپس اندیشید همیشه باید برای تغییرات آب و هوا آماده بود و با قدردانی سنگینی خرقه‌اش را پذیرفت. خرقه هم درست مانند آن جوان انگیزه‌ای برای وجود داشت. در این 2 سال که تمام پهنه‌های آندلس را پیموده بود، دیگر با تمام وجودش تمام شهرهای آن منطقه را می شناخت و این بزرگترین دلیل زندگیش بود. نقشه کشیده بود که این بار به دخترک بگوید که چرا یک چوپان ساده خواندن بلد است. تا 16 سالگی در مدرسه الهیات درس خوانده بود. پدر و مادرش می‌خواستند او کشیش و مایه افتخار آن خانواده روستایی شود که مانند گوسفندان فقط برای آب و غذا کار می‌کردند. لاتین، اسپانیایی و الهیات خوانده بود، اما از کودکی رویای شناختن جهان را در سر داشت. این برایش بسیار مهمتر از شناخت خدا یا شناختن گناهان انسانها بود. یک روز است که برای دیدن خانواده‌اش رفته بود، جرأت کرده بود و به پدرش گفته بود که دوست ندارد کشیش شود. می‌خواست سفر کند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.